بازیکن جوان از تاجیکستان فخرالدین اکیموف در آزمون ایکس فاکتور در تلویزیون بلاروس هم حکمان و هم تماشابینان را قایل کرد. فخرالدین ترانه مکسیم فدییف رقص در روی شیشه را چنان زیبا و عالی‌جناب خواند که هر سه عضو هیئت حکمان برایش بله گفتند و برای اشتراک آوازخوان تاجیک در دور بعدی آزمون رخصت دادند. فخرالدین درباره خود نقل کرد که او از خردی به طور جدی مشق گشتین یونانی و رومی میکرد و آرزو داشت که چمپیون المپی شود، ولی ضرورت تامین روزگار خانواده مجبورش کرد که از پس جستجوی کار شود و ورزش را با آرزوی چمپیون المپی شدن یکسو گذارد. فخرالدین با خود یک سری مدال‌های در مسابقات‌های گوناگون به دست آورده‌اش را نیز به این آزمون همراه آورده بود و نمایش داد. او به مجری برنامه تا چه اندازه استاد گشتین بودنش را هم نمایش داد و برنده را با یک حیله ماهرانه گشتینگیری تاب داده به آسمان برداشت. برنده زود تسلیم شد و از فخرالدین خواست که به صحنه برآید. فخرالدین گفت اخیراً در خود هنر نوی را کشف کرد و اکنون میخواهد جدی مشغول آوازخوانی شود. در صحیفه‌هایش در شبکه‌های اجتماعی فخرالدین اکیموف درباره خودش نوشته است که مکتب میانه رقم 2 را در شهر استرافشان ختم کرده است و حالا در مسکو زندگی میکند.